Komai gul salam. دزی روزا کسته شما امتا که نیوز و فالو بونین ما بین یوکرین و روسیه که تنشن است او کسته ده یک تنشنی کلانتر جهانی اگر مو گفته بیتنی تنشن کسته تبدیل شده از خاطر ازی که یک طرفی کسته نیتوه و دیگر طرفی کسته روسیه یا رشین بلاک بلکه مو بگی از خاطر ازی که منیش کسته چاینا من والو است منیش کسته ایران من والو است به هر حال دنیا کسته درو از یونی پولارایزیشن کسته درو طرفی بای پولارایزیشن ورامو ترکی مو دورانی کول وار که مو داشتی دنیا دو تقسیم شده دو بلاکی مغرب و مشرق کسته به هر حال ده اینج کسته اوتر ملکان بود که اونا کسته نیوترال بودن باز اوتر انقلابی ملکان رنگ ایران وری بود که مگوت نه شرقی نه غربی جمهوری اسلامی یعنی مطلب موسخوت کسته نظام ازنی به هر حال دنیا کسته درو ده حالی تبدیل شدن است دیگه همزو خاطر کسته ما میخواستم یک پرسپکتیو بیدم از خود خور کسته برایزی میخواستم دوباره ایزی بیدم بزور ما گفتم ملتوی کنم برای گو روز دیگه برایزی کسته ما کم بیکگراوند برایزی کسته مهیا کنم خب وجهشی که ما میخوایم دوباره ایزی ایم شاو کسته ای تاپیک را کسته دوباره ایشی گب دیم ای است که مورد دمانی اسکولا کسته تاریخ کسته صحیح پڑاو نموشه بلکه با یک نیریتیو کسته از بنی تاریخ میگره که او کسته یکو پولیتیکل چیزه را کسته نیریتیو را کسته بیکاپ منه سپورت منه همو ترکی مطلب مو دمانی پاکستان کسته مو هیستری کسته موست ریسنت کسته هی شروع میشه یعنی تاریخی گندارار کسته یعنی تاریخی گینی که پاکستان جور شده یا مونجو دورو رو کسته او سیویلایزیشن رو کسته زیادتر دوبارهش کب نمیزنن زیادتر کسته یکم چوم کسته تاریخی مغولار کسته گب میزنه چرکی او فاوندیشنی کلچر رو کسته از اونجا جور منه فاوندیشنی کلچری اردو یا کلچری موجوده پاکستان کسته مو کلچرل هریټیج کسته جوړ منه دیگه ازو که قدیم نمو برا چرکی و بس خلاف دو قومی نظریه مشه چرکی مو اندو جوړو کسته یک یا مدر کسته گندارا کسته یو سیویلایزیشن است که منیزی کسته دیگه اقوام هم کسته منیش شامل یعنی او کسته مشترکه میراثی تاریخی هند و پاکستان بلکه گندارا اگر مو گپ شده منیش کسته افغانستان هم کسته شامل میشه به هر حال همزو خاطر کسته در نظر از ما بود که همی یک مو دواره هیستری گپ میزنی که پاست است یک هیستوریکل مومنت کسته یکوتر حالات یکوتر واقعات که تاریخ را برای فیوچر جور منه او لازمی است که مو ذکر شرکنی تاکه مطلب د فیوچر یا چیزا کسته اونا که ما اونا بچه که ما اونا کسته یک مور چیزا داشته باشه یک نیراتیو شی بنیاد بر حقیقت کسته باشه و همیتر موجوده جوانایزمون چیزا کسته نو نسل مکم دوباره جغرافیه کسته زیادتر خبر باشه کم کسته موجوده حالات را از تروی تیوی کسته خالی توغونه کنه از تروی اینکر پرسنزی که مطلب اونا یک خاص پولیتیکل ایدیا داره نیراتیو بیلد نه صرف از ترویز ناتوغونه کنه بلکه مطلب یک کتا پیکچر داشته باشه گلوبال پیکچر داشته باشه که بیسد آن فکتس باشه به هر حال همزو خاطر یک بیکگراوند بود نالما مایم کسته امروز که ما میخوایم چیزا کنم یک آرتیکل است که خودی پوتین کسته چیزا کرده خب وجهش که ما متبیر انتخاب کردم ای است که نارملی نیریتیو کی بیلد میشه نیوز که دست مومرسه و کسته از طرفی ویسترن میدیا کسته ما خلاف ویسترن میدیا نیم مطلب و یک طرف نیریتیو است بلکه ما میخوایم کسته اپوزیت نیریتیو چر که مو رشن زیاد نداری و دیگه کسته قد جغرافی رشیه قد کلچر شی قد تاریخ شی مو کسته زیاد فیمیلیر نیسته همزو خاطر مایند سیت از نه نیریتیو از نار کسته مو زیادتر خبر نمیشی بس چر که تیم کسته کلانترین وایس ایتم کسته کلانترین آواز
منی رشین بلاک کسته خودی صدر رشیا است ولادیمیر پوتین کسته همزو خاطر ما گفتم یک آرتیکل شما بگیری بخانی تو کنی کتا کتا پوینت کسته ما نصف آرتیکل شیر کسته امروز قچمو شیر منم ما ریکمندم که خودون چون بخانین فرست اند کسته خاندوش دیگه چیز است شما کسته میتر بله اسکرین خو میگن شما میتونین گوگل کن آرتیکل بای Vladimir Putin on the historical unity of Russians and Ukrainians. एक است या मु तरकी बोले वेबसाइट خودی صدر رشیا که برین یک است بله خودم زی वेबसाइट شما از بله خودی वेबसाइट کسته دانلود کردم به هر حال مایر بله زی ویندوز کسته اشتم چرکی عمر علاو منه که ما بله زی لکایی کنم و همه تر کسته اور هایلایت کسته کنم ما بز یک چند پوینت کسته هایلایت کردم فچمو شیر نم شما و ریکمند خودون چون بخانین خب منی زی کسته ما مطلب کٹا کٹا گواش میزنم منی زی این طرح است که مو اول خو سوالی است که چرا رشیا کسته گردی یوکرین کسته یک میلیتری بیلداپ کرده دزی دوران کسته که مردم تقریبا 1 لک فوج کسته استیمیت شمی ترسته و او درو اضافه مشه کسته و اینا مگه اینی دی کسته مطلب خاص پریپیرنس شی دزو لیول رسیده که اینا مگه مطلب اینی دی میتونه اٹیک کنه باز بازی هم مگه تاروزی چهارشنبه کسته یکرتا سی ان ان مگه تاروزی چهارشنبه کسته نا پردیکت نه بازیال خینا کرتا مگه اینی دی مطلب تو گفتن میتونه که امروز شونه یا صبحش نما جورج گلووی خی کرتم گفت امشب یا صبح کسته به هر حال یک هایپ یک میدیا هایپ جور منه و مسخوت یک ریزنینگ داره که مطلب منی دیلی مردم خوف بیندخته یا مطلب اونایی که دیسیشن میکرز منی دیل از نه خوف بیندخته یا سنس ارجنسی بیندخته تا که اونا مطلب یکو دنه زو تر مطلب دیپ سوچ کده قد دیلی مطلب قد ذهنی کام کول نه بلکه مطلب ایگو ریش دیسیژنز بگیره تا که اونا مطلب خودتو بینفیت خود بگیره به هر حال مقصد از من است که مو اول خویر توخ کنی که چرا مطلب بنیادی وجه چیزا کسته تنشن اینج کسته چیز سنسیتیویتی چیزا کسته خب این مطلب مو ترکی آرتیکل مطلب شما beginning اول نه لاین چی هی کسته بیسیکلی میر تمام چیز کسته اکسپلین نه بس ما کسته زو بچی او هیستوریکل باقی آرتیکل کسته مور سپورت میدم چیزش کسته مطابق پوتین کسته مگه ما کسته د جواب یک سوال که زو کسته پرسان کده درباره مردمای رشنز و یوکرینینز کسته او گفتد که د نظر زو کسته د ذهن زو کسته رشنز و یوکرینینز کسته یک مردم است یعنی اینا کسته یک مردمه اینا کسته از منیش جدا شده سینگل هول مطلب یک منیز نه اردو کسته تقسیم نیسته پس خود نوزی کسته جواب شسته د ذهن پوتین یا د ذهن رشنز کسته یوکرین پارت رشیا است که کسته اورا از جدا شده و اینا کسته دوباره میخوای اور کسته یک جای کنه متر که مطلب د ذهن چاینیز کسته تایوان کسته پارت چاینا و او کسته میخوای کسته اورا واپس کسته حصه چاینا کسته جوړ کنه خب به هر حال و ای کسته اینال وزیر موگی که مطلب دومنه سیکشن چی کسته وزیر موگی که مطلب ای کسته دنیار چی لیاستو منه ده نظر رشیه کسته اینین چی کسته ما کی اوردوم کسته من امزو گرین کسته هایلایت کدم مگه اینا اول یک مردم بوده در نظر یه وجه زی که مطلب اینا که منیخ تقسیم شدن رشینز یوکرینین که منیخ تقسیم شدن یک از خاطری غلطیای خودون از نکسته شدن غلطیای خودونی مردم شدن و یک از خاطری مردمایی که برو از رشیا است و فورسایی که اینا میخواه دیواید ان رول کنه مطابق چیزش کسته مطابق پوتین کسته یکو فرموله که از او زمان که انسان کسته یادداشت چی منده ریکوردد هیستری مطلب تعمیالی تایم میموریل کسته مطابق از او کسته دیواید ان رول کسته خب ما دوباره دیواید ان رول گو روز دیگه بس میشنه گپ میزنی میخوایم ام پوینتر کسته اینچ کنم خب اینال مو خبر شده که مطلب د ذهن پوتینی تر مایه که یوکرین رشنز یک مردم است ای که مطلب اینا منی خو تقسیم شده یک کلانترین تریجدی است و یک است و میخایر کسته چیزا کنه و ایرم وجه از این میستیکای خودون از نام شده بزو میستیک سر کسته اینال ما مگم و دیگه مردم هم کسته منیش کسته رول نشته خب اینالی مطلب می دو پوینت شما کسته د ذهن بگیرین یک که میستیک خودی مردم ها که مطلب وجه شده یک خو کسته چیزا شده خب اینالی
برای زو دوستایی که مطلب درباره اوکراین و روسیه و بلاروس که است زیاد خبر نیست، شما باید اینا که است این مردم را که است اینا سلاوز مگه امیتر که مطلب مو که است باقی مغربی ملکار لارمانی وقتی که مو درباره یورپ، درباره امریکا، درباره کانادا، درباره استرالیا که میسنی اینا مو انگلو ساکسنز مگه د ذهن مردما بعض اوقات مردما که غرب مگه اونا کسته یا مغرب مگه یا وسترن مگه اونا کسته پورا کسته منی یک باسکت من دخته یا منی یک کاتا کسته شامل منه لیکن او ترنی است منی رشیا کسته قد باقی انگلو ساکسنز کسته اینا خودون خود کسته دو جدا تهذیب حساب منه و این سه ملک که من هم شد گفتم خود رشیا، اوکراین و چیزا که است اینا خودون خود سلاوز مگره از خاطر از سلاوز مگره یا خود زبانش که است سلاویک است، سلاویک است زبان از نار مگه و دوم اینا که مطلب مذهب که داره مذهب از نا که است چیز است ارتودکس کریسچن است نرمالی یک از گات اگر که است منی چیزا که است منی ارتودکس کریسچنیتی که است و قد کاتولیک کریسچنیتی که است کافی زیاد کانفلیکت منده باقیش شما دیگه کاتولیکس که است قد پروتستانت هم که است منی خداشتن و سابجکت از مونی است به هر حال امروز که است اونایی که مردمایی که دمنی رشیا است اونا که ارتودکس کریسچن اونا خودون خود اوریجینال کریسچنز که است خیال نه اونا که است خود خورا به این طرح حساب کنه که منی بیزنطین امپایر که است که بودگاه که مطلب یال که موجود ترکیه است اونا که است اونا خودون خود وارثی از او که است رشنس که است خیال نه و اونا که است کاتولیک که است در مطلب حساب کنه که حساب کرپت حساب منه کاتولیک مرکز شکست روم است برای دوستایی که از یاد دیفرنس شکست خبر نیست و مرکزی پروتستانت که است موجوده طاقت شکست و دمنی امریکا است به هر حال مورا میخوایم مطلب منی چیزش کنم متر که مو شیعه سنی داره منی مسلمانان که است منی کریسچنیتی که است یک طرف ارتودکس یک طرف چیزای خوب یک زبانی دیفرنس است که منیش انگلو ساکسن که است زبان انگلیش کی طرف که است دامیننت و دامیننت ریلیجن که مطلب این طرف است و پروتستانت و کاتولیک است طرف انگلو ساکسنز که است او طرف که است ارتودکس کریسچنیتی که است خب امزی خاطر که است اینا خودون خورا بالکل یک علیده سیویلایزیشن خلنه بس علاوه از او که است اکانومی از نام که است کافی ڈفرینٹ است مطلب ویسٹرن انگلو سیکسنز والا دنیا منه ٹیکنالوجی که است ڈامیننٹ منه اکانومی شمس که است زیاد ڈامیننٹ منه چیزا که است کم از او لحاظ که است کم پسمان است مطلب از لحاظی چیزا که است لحاظی ٹیکنالوجی که است وایز زیاد ای قصد پیشرفت نکدن ای قصد که مطلب انگلو سیکسن ورلد کی کدن خب مطابق پوتین که است ERC ملک را RC مردماره که است او مطلب آرتیکل د تاست لیکن ما شروع مگم تاکه مطلب مو خبر باشی کم کٹ بیکگراوندش که است بلاروس را که است بیل ما که کرتا یک میپ بیرم که منیش که است چیزش نه منی میپ که است نقشه که است یعنی ماسکو مطلب یعنی که است رشیا خب نزدیک رشیا که است بلاروس از بعد که است اوکراین بس یعنی تا که یک جزیره است دمنی نورت بلیک سی که است ایر که است کرایمیا که است مگه خب وجه که ما از خاطر زو گفتم که ماسکوه گازمان که است اونا ماسکو وایت رشینز که است گفتن بس بلاروس که است وایت رشین بلا که است همونطور که ما بلد دانس کی دمانی چیزا داره بلد که است دو مینینگ دارن که است یکشی وایت اوریجنال که است خاطر نار وایت رشینز مگه بلاروس که است بس اینار که است چیزا مگه مطلب بلد تو میتن خوبصورت دم بگم در که دازرگی ما مغول وردی خوشنمای مگه خب دیگه که است خود اوکراین بس اوکراین که است مطابق پوتین که است از منی قدیمی رشینز که است اوکراینا و معنی از او است پرفری که است د انگلیش که است مطلب سرحد را که است مگه سرحدی روسا که است اینار که است سرحدی روس که است حساب مکدن
مطابق چیزا کسته مطابق پوتین کسته گاین چیزا کسته باز یوکرینیانز کسته اونا هم گفت اینا کسته سرحدی گاردز کسته یا حساب کنو که سرحدی محافظ چیزا کسته. خب اینا مو مطلب گفتی مطلب سه کسته اوریجینال خودی ماسکووایت رشینز کسته، بلاروس کسته وایت رشینز، یوکرینیان کسته سرحدی رشینز کسته، خود کرایمیا کی مطلب اینا از بلی یوکرین کی جدا کردن ریسنتلی کسته می چند ایرز کسته منی پارتی رشیا انکارپوریت شد ایر کسته اونا نوا رشیا کسته مگه این مطلب یو هیستوری کی پوتین منی آرتیکل گفته شما خودم مخالی کسته و ریپیت نم و اگر شما طرف تو کنید طرفی ساوتی بلکسی کسته ترکیه است کرایمیا کسته پارتی ترکی بود بس وقتی که مطلب زار روس که قد چیزا که جنگ قد عثمانی خلافت عثمانی کسته بازی کسته کرایمیا کسته زار روس کسته سپیشی ترکی کسته گرفت بزور کسته نامشی نو رشیا کسته یا نو رشیا بزامی یوکرین رم کسته وقتی که اینا سپیشی چیزا گرفتن سپیشی پولند و لیتوانیا کست بلنج ما نقشه شمار نشودم اینی مطلب پولند لیتوانیا کست مایرم چیزا کست منی بیب ایمپورتنت منی هیستریش کست چیزا ذکر منه خلاصه یک زمان کسته اینا کسته بلی یوکرین کسته قبضه کرده بود باز مطلب اینا کسته خود کامنولت جور کرد لیتوانیا و پولند کسته باز وقت که مطلب رشیا کسته ارزار روس کی یوکرین را کی دوباره سپیش از نمیگره باز اینا کسته میلا روسیا کسته یا اسمال روس کسته هم کسته مگه. خب من کسته نوت لکای کردم بازم خاطر ما خاستی خالی شمارم گفتم بگم که ما شما شاید کلو نام گرفته دارم و من خاطر کسته میخوام ریپیت کنم تا که مطلب کم کنفیوژن کم شونه. بیسیکلی سلاویک مردمای سلاویک کسته مطابق پوتین کسته سه مردم هسته مردمای رشیا کسته موجود رشیا کسته یوکرین و بیلاروس کسته. خب مردمای کرایمیا هم کسته دمانه کسته شامل هسته. خب پوتین کسته چیزا را گپ شیر میزنه که مطلب کم درباره نزدیک مطلب اینا کسته پارتی گازمان کسته اینا پارتی یک چطور دمانه کونه رشیا کسته انشنت روس کسته انشنت روسیه کسته رشیا کسته اینا کسته منی خو چطور کسته یک جای کشته اینا چطور یک مردم بود بس منی زو کسته چیزا کسته گپ شیر میزنه که اینج کسته سلاویک ترایبز بوده اکراسی مختلف ایریا کسته و کسته نمایش میگره بس ما کسته شمار نشون میدم منیزو کسته چند ایمپورتنت نام کسته نووگراد کسته سکوف کیف چرنگوف کسته ای ایریا کسته نووگراد کسته پارتی موجوده رشیا است اموتر کسته سکوف کسته پارتی مادرن رشیا است مطلب کسته نورت ویست کسته ما بلی نقشه شمار نشون میدم چرنگوف قد کیف کسته پارتی مادرن چیز است یوکرین است. خب اینا هم گفت ای کسته پوره از این مردم کسته مختلف ترایبز کی بود اینا منی خو چند چیز کامن داشتن. اول خو زبان از نه تامیز نه کسته یک انشنت روس کسته گپ میزد اکونومیک تایز داشت مطلب تامیز نه کسته یک اکانومی و دیگه کسته مذهب از نه کسته ارتودکس ام ترکیم ارتودکس فیت کسته اینا منی بودن و یک ایریا بود که مطلب اینا کسته زیر دیستی روریک دینستی کسته بودن. دینستی مطلب همونطور که ما شهنشاهی دونگه که چیزا کسته حکومت کسته از بابا ده بچه مورا از بچه کسته بس ده نوسا مورا متر کسته منی یک جنریشن ده دیگه جنریشن که پاس مکشو حکومت ور کسته مو دینستی کسته موگی. خب اینال کسته ما مو دینستی کسته هم شمار نشون میدم چیزا کسته شمار روریک دینستی کسته انجی بلی چیزیشی ای کسته خود یک میپ داره ما میخوایم میپ را کسته نشون بدم صبر کنم. خب اینی کسته میپ منی میپش کسته ما قدم زو ریت کسته نار چیزا کدم
كستا اینی کستا خب منیز میاد کستا چرکی گینا می پر کستا منیش نشوم زیاد منیش کلیر نیه لیکن ما یک چیز را که مطلب منیزو منشن کرده بود چیزا کستا پوتین مطلب منشن نہیں هیستری را که مطلب ای خوکا زمانی نا پورش یک چیزا بود همی پورا گرین ایریا که شما میگن اینی کستا روریک امپایر است منیزو کستا نووگراد که مطلب پارتی مادرن رشیا است یعنی سکافز کستا سکافز در نظر از ما مطلب صحیح ما خورشین زم صحیح نیه به هر حال اینی دو ایریا کستا ایسه مادرن رشیا است دیگه اینا کستا پارتی مادرن رشیا است باز اینی کستا چرنیف کستا و همیتر کستا اینی کیف کستا کیف کستا کپیتالی یوکرین است به هر حال تو خینی مطلب اردو ایریا کستا اینا تمام زنا کستا زیری دیست روریک دینستی کستا اینا منده بودم بسیار برای یک لانگ ترم کستا منام گفت که زیبانچ یک مذهبش یک اکانومیش کستا یک و اینا کستا دمانی یک ایریا کستا منیخ مشتن خب چی تیم کستا ای تقسیم شروع شد چی تیم مطلب یوکرین کستا از منی رشیا کستا تقسیم شد کستا شروع شد در نظری پوتین کستا اولنا چیزای او شد که مطلب کستا تاتارز یا مطلب کستا منگولز کستا که عملا منه طرفی ایست نورت ایستی رشیا کستا اونا کستا قبضه منه میتر که شما گولدن هورد کستا درو میگن همتا که مو خبری وقت که مغلا کستا که چیزر امی پورا ایریا که قبضه منه زیادتر ایسی ایشیا که قبضه منه اونا کستا دمنی خو مختلف خانیت کستا تقسیم میشه و هر خانیت کستا اور کستا خود یک نام دادن بس این ایریا کستا اینا کستا تای دیستی گولدن هوردز بدن اگرچه اینا کم آزادی خوره اشتا بدن این استیتای مطلب مسکووایت رشینز کستا یا موجوده رشیر کستا که اینا قبضه منه مطلب اینا کستا مطلب کم فریدم اشتاب ده لیکن استیل اونا فول پر آزاد نبوده زیر دیست ازنا بوده وقتی که مطلب یه سی رشیا که میگرم بزیر رشیا کستا تقریبا کمزور میشه بز از دیگه طرفی مطلب ما منی مادرن نقشش مور نشود دادم که مطلب اینج که رشیا است بز اینج یوکرین است بز بله سر یوکرین که بلاروس است بز دیگه طرف شکست طرف تا پولند است بز دیگه طرف شکست کم طرف نورچ کست لیتوانیا است بز پولند قد لیتوانیا هم کست از دیگه طرف شکست قبضه کدو شروع منه و ای طرف که اونا میگره بس اول خو مطلب اینا تمامیز نه کستا ارتودکس کریسچنیتی بوده لیکن دمونه 15th century چیزا کستا پولند و لیتوانیا کستا اونا کتالیسیزم را کستا قبول بونه وقتی که اونا کتالیک میشه بس این چی کستا مذهبی تقسیم کستا دیواید میشه خو اینا پیش از اینکه مو مزید بگینال مطلب مو کاینا روس رکستا میب شروع کردی دینستی شروع کردی وزیر مو خبر شده که اولنا دفعه تقسیم چوتیم شروع شد وقتی که مغولان میگره باز رشیا کستا تیت میشه اینا کستا منی ریزه پرنسپلیتی ریزه حکومت ها کستا تقسیم میشه باز از بعد کستا لیتوانیا و پولند رم کستا چانس میلاو میشه اونا کستا او زمان کستا کینگدم بوده مطلب همینطور امپایر بوده بادشاهی نظام بوده باز اونا کستا تقسیم کدو شروع نه باز اونا وقت که کتالیسیزم میگره باز این طرف مردمای شکسته ارتودکس کریسچن باز این طرف شکسته مردمای شکسته کاتولیک باز این کسته ای تقسیمی دیگه کسته منیخ ما خب یک در نظر از ما که مزید پیش ازی که مزید پیش بوری یک چیز دیگه هم کسته امپورتنت که ما دوباره از این ایریا کسته خبر باشی و نو کسته نه اینی یک دریای که مطلب اینی کیف که پایتختی چیز است یوکرین است تو مطلب مو دریا که از بالمای تقریبا کسته یوکرین را کسته دو نسبت کسته تقسیم منه این چی کسته تاک از وقتو کسته دمنی بلیک سی که مای خلاصه می تقریبا دریا کسته پولند دمنی دو تقسیم منه وسترن قد ایسترن شکسته باز وسترن شکسته قد پولند قد لیتوانیا اینجا لیتوانیا قد پولند کسته زیادتر انفلوئنس کسته طرف وسترن پارتی یوکرین داشته یہ اس خاطر از امپورٹنٹ ہے کہ وہ میخواهید بگی که همی مادرن آیدنتیتی یوکرین از کجا شروع شد مادرن چیزا کسته منیزی کسته کتر رول لیتوانیا قد
پولند چرکی لیتوانیا قد پولند مطابق رشیا مطابق پوتین کسته کوشش کرد که پولونایزیشن کنه، یعنی اونا کسته نه صرف کسته چیزا برو بدر کنه می کاتولیسیزم کسته اینجی چیزا کنه مردمایی که ارتودکس کریسچن بود اونا کسته چیزا کنه خلاصه بلیش کسته ظلم و ستم کنه نه دیگه کسته چیزا پروموت کنه کاتولیسیزم کسته دیگه و اونا کسته لوکل دایلکت که برو بدرشته دمی تر مثلا فارسی کسته از منی خو مختلف کسته لهجه ها دارم بزمو لهجه کسته جورشنه یک زمان قضی ارتقا کنه که او زبان کسته جورشنه هم تر که مثلا دری کسته درو کوشش من از منی فارسی جداش نمی تر که مو درو کوشنی آزرگی کسته مثل یک اندپندنت کسته زبان کسته برای خو جور شونه دیگه کسته ایره پولند قد لیتوانیا کسته کوشش منیر جور کنه بزمی کسته بنیادی مدرن چیزم شه خب اینال مو کسته در نظر از ما کسته مو کافی نقشه وش کدی مو ماسکو رو موش کدی که فول نزدیکی کییو استه بلاروس رو مو گپشیر زدی و رولی لیتوانیا و پولند مو گپ زدی رولی گوردن هورد رو مو کسته گپ زدی خب دیگه مطابق چیزا کسته باقی کسته شما که درو گپشیر کسته می پوره چیزا که ما درو میخوانی اینا کسته خوب ما اینا کسته تمامیش گفتم قد شما کسته خب ما دوباره فرگمنتیشنی چیزا کسته ما گپشی میزنی دوباره زبان کسته ما ذکر شد قد شما کردم که مطلب گفت که اول کنه زبان کسته تمام از نه کسته یک زبان کسته داشتن لیکن وقتی که اینا چرچ جدا میشه یعنی مطلب یک طرف ایستی وستی زی ریور که مطلب بدون آخر روسی مون لأن كطرف إيست كي مطلب ليتوانيا وبولند ميجرا ونش كوشنا كتلسيزم بيرا بس چرچم كستا چركي جدا مشا بس امزو خاطر كستا مو دايلكت كستا إنا كستا دا زبان كستا بدلي مشا over time كستا ومنيزي كستا و درويرم که مطلب كستا چركي century fragmentation بوده تقسیم بوده جدا بوده مني مختلف states كستا إنا مني زندگیم كده إنا كستا بلي زبان ازنا كستا سرانداز مشا و زبان کسته منیشی جور میشه خب خو اینال مطلب ایخو مطلب گاینا ایسا شد و اینال کسته مدرن پارتش کسته مو درو گپش میزنی که ما که چیزر که پوتین که مطلب با مارتیکل که شروع کرد بلکه ما کسته دوباره باید تاک چیزه کنه مطلب یه آرتیکل که شروع کرد منیزی گفت که یوکرین کسته پارتی یک مردم است یوکرینین و رشینز و یک مطلب یوکرین کسته از رشیا جدا شده کسته از خاطر دو وجه شده یک کسته غلطیای خودی مردم رشینز کسته یکی است که اون مردمایی که از بیرون مداخلت کرد نه که مردم که از بیرون مداخلت کرده خمو ذکر شرکتی که منیزو کسته رولی لیتوانیا و پولند کسته خاص طور پر بود یک چیز دیگه هم بوده منی مدرن که تمو درو ذکر شنه کدام باز ما کسته مونم او کسته ذکر جرمنی کسته قد آسترو هنگری است هم ترشمو خبرن که د فرست ورلد وار همینا کسته جنگ کردن باز د سکند ورلد وار کسته جرمنی کسته حمله کرد بله پولند کسته پولند کسته گرفت زبات کسته حمله کرد بله یوکرین کسته سکند ورلد وار رشیا کسته او هم کسته خود ریزن داره ریزن زو کسته گای خلاصه دورانی فرست ورلد وار کسته تیم کی آسترو هنگری و جرمنی کسته کوشش کرد که مطلب چیزا رو بگیرن یوکرین رو کسته بگیرن و اونا کسته کوشش میکرد که مو یوکرینین لنگویج رو کسته اونا پروموت میکرد تاکه کسته از سی رشیا جدا کنه از خاطر ازیو آسترو هنگری که جرمنی میخواست چرک اینا زرد یک فود باسکت داشت چرک یوکرین کسته زمیناش زرخیز آواره و از او خاطر کسته جرمنی کسته ریزه تر است اگر چی ریزه نیه در مطابق یوروپ لیکن مطابقی که پاپولیشن در چیزه در اونا زرد زمین داشتن زرد مزید ریسورسز داشتن بس برای ریسورسز دیگه اونا کسته طرف یوکرین کسته در او توغ مکد و امو ریزن بود که مطلب جرمنی کسته عمله کد بلی پولند کسته پولند گرفتن و رشیا هم کسته از این طرف حمله کد او شروعی فرست ورلد وار کسته و ریزنینگ شما فهمین که چرا رشیا مطلب از طرف ایست حمله کد چیزا کسته از طرف ویست کسته حمله کد ایست ویست کسته اردو ملک کرد بلیش حمله کد و ریزن چی بود که چیزا کسته رشیا کسته از گا پولند کسته قچی سوخته بود و ریزن از خاطر زید که پولش کوشش میکرد که یوکرین کسته از ولی رشیا جدا کنه و اور برایش چیزا کنه
و چیزا کسته جرمنی کسته از خاطر زوم کد که رایول خو حساب مکدن و اینا گازمان کسته منی خو رایولری کسته داشتن و ای کسته ذره دم داشتن که ذره دی زمین و زمان ذره دی چیزا کسته داشتن. خب ای مادرن هم کسته اینا کسته مو مورد برای میستیک کسته مادرن میستیک کسته منی مادرن میستیک کسته اینا بلیم که مونه پوتین که زیاد بلیم مونه کسته بله بالشویکس کسته منه بالشویکس مستب کمونیستا کسته 1919 کی مطلب انقلاب مشه دمنی رشیا کسته بالشویکس یا مطلب انقلابی یک سرخ بوده ناکسته مختلف استیتار میگره ناکسته خود مختلف استیتس کسته جور منه مثال طور پر کسته بلکه معامله‌ای یعنی مطلب می د تاک اینج شما میگن اینج کسته لکای رشین اس اف اس آر از بعد کسته یوکرینین اس اس آر از بعد کسته بلاروسین کسته اس اس آر از بعد کسته ترانس کاکاشین اس اف اس آر کسته تو خنال مطلب این کسته شروع کی مطلب کامونیستا کی مطلب انقلاب منینا کسته 4 دنه مختلف یونینز کسته جور میشه یا خو یک یونین کی دبل مدرن رشیا بوده دیگه یونین کسته دبل یوکرین میشه دیگه یونین کسته دبل بلاروس میشه و دیگه یونین کسته دمنی کاکاشین ایریا میشه مطلب حساب کنو کی مدرن همی استیتای چیزا کسته چیزا که از منی در 1992 کی 1992 آن کی 1991 در نظر از ما کی اینا کسته منی خو تقسیم شدن 14 ریاستار که مدرو گپشر میزنی به هر حال اینا کسته د منیزی کسته دیکلریشن وقتی که مطلبی چیزا کسته خب ما 1991 تقسیم شد. خب 1992 کسته ای کسته دسامبر 29 1992 کسته اینا کسته چیزا منه یک دنه تایپی تریتی منه منیزو تریتی کسته اینا یو اس اس آر کسته منه مطلب می آرچار یونینز کی اینا که جور شده بود کمونیست بیسد اون کمونیزم کسته اینا کسته مرچ میشه و اینا کسته یک کتا یونین کسته جور منه و او یونین کسته نام چی یو دبل اس اس آر اشتمشه منیزو یک چیز است می پاراگراف که اینج که ما میخوان منیزو دیکلریشن کسته اینج که ما کسته برایشم هایلایت منم شما کسته خودون چون رفته کسته خانده میتونین منیزوی ترسته که استیتار کسته ای حق داده بود که اونا کسته آزادانه ای سی یونین کسته شونه ای سی یو اس اس آر شونه و اموتر کسته آزادانه کسته اونا بیتن از منیزی کسته برو بادر باشه یعنی مطلب استیتا کسته ایکوال رایتس پریزنا چیزش داد و ای کسته اونا میتونست آزادانه شامل شونه یا آزادانه کسته از منیزی یونین جدا شونه و امی دیکلریشن کسته بنیاد میشه که در 1991 کسته می استیتا کسته منیخ تقسیم شنه یعنی یوکرین و بلاروس و بازموتر کسته تاجیکستان و ازبکستان و قزاقستان و ترکمنستان می پور چیزار که مو خبری که اینا کسته د منیخ تقسیم شده دی بنیاد شده اینیر کسته پوتین مگه ای کسته یک میستیکی از خودون بود که مو د بنیادی ازوشته در نظر از ما مطلب یعنی هیستوریکال پرسپکتیو که مطلب ایر پوتین کسته داد ما کسته مختصر شی ایر گفتم چرا که باز ویدیو کسته کافی لینکتی میشه و بورینگ میشه اما ریکامندم که خودون چون بخوانین چرا که بنیزی کافی ریزه دیتیل دیگه مسته که مطلب منیزی ذکر شروع که لیتوونیا چطور کسته جنگای لیتوونیا و پولند کسته دبنیش گپ میزنه وامی تر کسته گابی چیزاره کسته گپ شمیزنه دورانی شروع که مطلب مو چیزا که کدا بود این بل ما که بیرون کم دوباره کسته تو خیلی اینج مطلب کسته گپ زیر میزنه که مطلب دورانی 19 سنچری کسته دوران ورلد وار کسته چیزا کسته آسترو هنگری کسته بله چیزا کسته قبضه منه یوکرین را کسته میگره و اور کسته دنوانی فود بسکت کسته جور منه و موتر کسته گابی 1917 را کسته گپ میزنه که مطلب یوکرین کسته اونجا یک انقلابیه که مطلب اونجا خود خو یک آزاد یوکرین را کسته که یونین شی جور کرده د نام یو پی آر کسته یوکرینین پیپلز ریپابلیک کسته ای کسته زیاد دیر نمومنه از خاطر زیاد دیر نمومنه چرکی چیزا میگره شره پولند کسته د بلیش کسته عملمونه
و اور کسته میگره و از همزو خاطر کسته ای رو بار میگفت که وقتی که مطلب شما چیزام کردین زیاد دیر نمومد یک گای پولند میگرفت گای کسته اور جرمنی و آسترو هنگری میگره تا زمان را که اینا کسته ایسی چیزا جور میشه ایسی رشیا کسته جور میشه در 1920 هم که مطمئن ذکری چیزا را کردی گفته که 1922 کسته اینا کسته پارتی یو دبل اس آر میشه وقتی که اینا پارتی یو اس اس آر میشه از بعد کسته آزادی از نا کسته بحال میشه و چرک اینا پارتی یو اس اس آر شده بود باز اون دوران سیکند ورلد وار کسته یوکرین را کسته چانس ملا میشه که اینا کسته بله پولند حمله کنه و در زی دوران کسته موقع شما خبرین دوران سیکند ورلد وار کسته یک بلوک پولیش مردم کسته منیزی کشتشت خاص طور پر منیزی کسته جویش مردم و او از خاطر زی بود که اینا کسته بدلی همزو پولونایزیشن میگرفته می سالها که مطلب از 15 سنچری تا 20 سنچری که یوکرین کسته پارتی ایسی لوتوونیا و چیزا که بود اینا کسته مردمایش کسته دبلیشی کلو ظلم کدت به هر حال اینا کسته مو وجم شک اینا مطلب چیزا مونه دوران سیکند ورلد وار کسته کم بیرحمی مونه دمانیزی کسته خلاصه کب اینی قز این یک مختصر چیز است در نظر از ما که مطلب از بعد چی دیگه گبام است که نه کسته گپ شمیز نه لیکن در نظر از ما کسته می کافیه خب واپس کسته مای دبلی پوینت کسته یک ریویژن یه است که مطابق ذهنی پوتین چرا مطلب چیزی یوکرین شده سمری شمی میشه که اونو کسته رشیا کسته پوتین کسته خیال نه که یوکرین کسته پارت رشیا او کسته جدانیه کسته باید واپس دبلی چیزی شونه لیکن شاید تر نمیخواه که مطلب او یک کرتا قبضه کنه شیر بگره بلکه اونا کسته در صورت یک یونین مگمی آرتیکل که شما تاخیر بخوانین مطابق از اوی رو مگه که مثلا نالی اگر شما امریکا تو کنین در نورت امریکا کسته کانادا امریکا کسته آزادانه دمانی کانادا مورا کار مونه بز دوامو تر کسته کانادین کسته ایزیلی کسته ماین در امریکا ماین میشنن کارنن مورن مطابق گو تایپ ریکاورد منی رفتو آمادو یا کار کدو یا ششتو خاندو آرسی کدو ای چیزا کسته مثل یک مردم مری مطلب دو استیت است لیکن مثل یک مردم مری است لیکن امی چیزا کسته قد ساوت امریکا کی چیزا است مکسیکو است یک کول نیه مردمان مکسیکو کسته آماده نمیتونه خانده نمیتونه مطلب ماین لیکن سخت کسته بریشو تک آزادانه مطلب کانادین درایو کده از اون چی کسته مای بغیر ویزه کسته میشنن کارنن آرسینن چیزنن یا اینازی طرف مورا اوترنیه قد مکسیکو کسته چرک اونا کسته دو مختلف مردم کسته منی حساب منن مکسیکن قد انگلو سکسن کسته منی دو مردمی حساب میشن اینچ کسته دیگه میگبر کسته پوتین مثلا میگه منی یوکرین بشک متأ لیده استیت باشه لیکن منی زو کسته ای پارتی سی رشیا باشه مردم منی خرفته ماد زیر انفلوئنس رشیا باشه دیفنس شی تمام خارجه پالیسیستان چی باشه ایسی نیتو نه باشه تا اموامی تر که کانادا و امریکا منی ریلیشنشیپ در مو تایپ ریلیشنشیپ منی یوکرین قد رشیا داشته باشه در نظر از ما که کم کلیر میشه پوینت اف ویو از اون طرف که مطلب چرا یک قز مطلب اینا یک قز بیلد اپ منه و چرا کسته چیز نیتورک است در او ریزیست نه و یک کپ چرا سنسیتیو است برای از توی اسپکت نیتو یا مطلب امریکا کسته چرا که اینا کسته اینچ کسته صرف معامله زینی است که مطلب اینچ کسته دموکراسی یا گوگا دیگه بلکه اینچ کسته دو سیویلایزیشن کسته من یک ٹکراونه یک طرف کسته انگلو سیکسن است و دیگه طرف کسته سلاویک سیویلایزیشن است دمونیش کسته و سلاویک مردمان کسته کوشش نکی اونا سوپر پاور باشه و انگلو سیکسن کسته کوشش نه فیلال انگلو سیکسن کسته دامیننت بود دنیا کسته اونا یونیپولر بود بعضی کسته برای نه کسته قابل قبول نیه بعضی کسته برای مترکم گفتی برای چاینیز مردمان کسته ایشین مردمان کسته و هم قابل قبول نیه و ای کسته شاید برای ایرانی هم قابل قبول نمیشه که اونا ناره احمزت نه شرقی نه غربی لیکن یا کسته اینا ارسش کسته
یک جاکیش در چاینا سلاویک مردم هستند و ایرانی مردم هستند در قرآن در یک جایی میشن تاکي مطلب مو یونی پولر دنیا را کست ختم کنه کست منی ملتی پولر دنیا کست چنج کنه. خب دنیا کست درو یک در نظر از یک ترانزیشنال استیج است دیگه اینترستینگ است که مواج کنی لیکن ما میخواستم که است کم بیکگراند خبر باشه. امید مونم که مطلب معلومات افزا باشه شده باشه برای شما که است اگر گو سوال داشتین در ذهن شما یا گو گپ ما کلیر نگفتم یا میس کردم یا مطلب شما گو کانتر پرسپکتیو دارین گو ایده دیگه دارین کانتر منن قضیه ایده که است قد از ما ضرور شیر کن در رنگ میسیج منن تکست کال ویدیو میسیج ما کوشش نم که در وقت مناسب که است جواب شما رو بدم. شاوشم خوش یک جهان داشته.